فرعون. چه ارتباطی بین جسد مومیایی شده فرعون و دجال آخرالزمان وجود دارد؟ در این ویدیو به دنبال کشف حقایقی هستیم که در پس پرده های تاریخ و داستان های قرآنی نهفته‌اند. فرعون نامی که برای هزاران سال بر تاریخ مصر باستان حکومت کرد و اکنون نیز به شکل های مختلف بر جهان ما تاثیر می‌گذارد. از ارتباط جسد مومیایی شده اش با آخرالزمان گرفته تا مناسک شیطانی که در مصر برگزار شد، همه نشان دهنده اسراری است که هنوز کشف نشده است. سلام، ما به بررسی عقاید و باورهای دینی میپردازیم و به دنبال کشف اسرار بین فرعون، شیطان، مصر، دجال و آخرالزمان هستیم که با استفاده از منابع دینی و احادیث اسلامی به داستانهایی دست میابیم که نگاه شما را به تاریخ گذشته، حال و آینده دگرگون خواهد ساخت. حتما با شنیدن نام فرعون گمان میکنید به اندازه کافی درباره فرعون میدانید، اما شما فرعون را نمیشناسید. فرعون کیست؟ پادشاهی که خداوند در قرآن از او با عنوان طاغوت یاد کرده و درباره داستان فرعون می‌فرماید: در قصه فرعون برای مؤمنان عبرت است. فرعون لقبی است که در قرآن به پادشاه مصر در زمان حضرت موسی اطلاق شده. واژه فرعون 74 بار آمده در قرآن است. در اسلام فرعون نماد تکبر، خودخواهی و سرکشی در مقابل خداست. هزاران سال از زندگی فرعون و حکومت او بر مصر باستان می‌گذرد، اما یک مشکل در رابطه با فرعون وجود دارد که به شدت عجیب است. در حقیقت فرعون نه در تاریخ مصر یا حتی تاریخ جهان، بلکه فرعون در زمان حال هم تاثیرگذار است. چرا باید این مناسک شیطانی برای فراعنه مصر باستان، آن هم با 22 جسد از مومیایی رامسس دوم تا جنازه توت عنخ آمون در کشور مصر انجام شود؟ آیا می‌دانید مصر و جامعه مصر میزبان مناسک شیطانی بود که برای فرعون انجام شد؟ نکته تاریک ماجرا این است که همزمان با انتقال مومیایی ها، موقعیت صورت‌های فلکی در آسمان شب پایتخت مصر خبر از تاجگذاری یک فرعون جدید داد. در عقاید و باورهای دینی خروج دجال یکی از پیشگویی‌های مشهور ادیان ابراهیمی است و دین اسلام، مسیحیت و قوم یهود کاملاً به خروج دجال در آخرالزمان ایمان کامل دارند. با کاوش در منابع دینی و احادیث اسلامی به موضوع عجیبی رسیدیم که اسراری تاریک را فاش می‌کند. جهنم دارای طبقاتی هست که عذاب جهنم در هر طبقه مخصوص گناهکار همان طبقه جهنم است. در پایین ترین طبقه دوزخ تابوت آتشی در عذاب می سوزد. داخل این تابوت چند تن از بدترین دشمنان خدا عذاب می شوند. جالب است بدانید یکی از عذاب شوندگان ابدی در این تابوت کسی نیست جز فرعون. بله، فرعون زمان حضرت موسی. اما عجیب ترین نکته‌ای که در تحقیق مطالب این ویدیو به آن رسیدیم، یک حدیث از حضرت علی علیه السلام بود. امام علی علیه السلام فرمودند داخل تابوتی که در پایین ترین طبقه جهنم است برای 6 تن از امت پیشین و 6 نفر از مردم آخرالزمان است. اما 6 نفر که از پیشینیان هستند، آن پسر آدم است که برادرش رو کشت. فرعون هاست. سامری از بنی اسرائیل و دجال است که نامش در زمره پیشینیان است، اما در آخرالزمان خروج خواهد کرد. هامان وزیر فرعون و سرانجام قارون می باشد. با استناد به مقاله‌ای در دانشنامه بریتانیکا روشن می شود که طبق عقیده و باور مصریان باستان، مرگ فرعون یعنی پایان تاریخ و سپس با تاجگذاری فرعون جدید عصر جدیدی آغاز می شود. آیا این مراسم شیطانی برای به اصطلاح خدایان مصر باستان برگزار شد؟ انتقال جسد فرعون از موزه قدیمی به موزه جدید مصر نمادی از آغاز سلطنت دجال بود. جهان شاهد تاجگذاری دجال به عنوان فرعون جدید عصر نو بود. قرآن در آیه 90 سوره یونس به داستان رهایی بنی اسرائیل به رهبری حضرت موسی پیامبر و کلیم الله از چنگال فرعون و لشکریانش اشاره می کند. در آیه 92 این سوره اشاره شده است که جنازه فرعون زمان موسی پس از غرق شدن و مرگ به خواست خداوند از دریا بیرون می آید و پدیدار می شود تا این جسد نشانه ای برای نسل بعد از این فرعون مستبد باشد. بسیاری از محققین زمان ما رامسس دوم را فرعون موسی می‌دانند، یعنی همان فرعونی که جسدش به همراه 21 مومیایی دیگر طی مراسمی خاص و شرک‌آلود به موزه جدید منتقل شد. اگر به همزمانی انتقال مومیایی ها با خروج از مصر و گذشتن بنی اسرائیل از دریا توجه کنیم، این مراسم شیطانی تقریباً همزمان با مرگ رامسس دوم و پدیدار شدن جسد فرعون برگزار شده است. به نظر نمی‌آید یک اتفاق تصادفی باشد.
آیا این اتفاق همزمان در کشور اسلامی مصر توهین آشکار خداوند و تمسخر ادیان ابراهیمی نیست؟ اما شخصی که در زمان ولادت حضرت موسی فرعون مصر بود را فرعون تسخیر مینامند. به اعتقاد اکثر مورخان فرعون تسخیر رامسس دوم است. فرعون لقبی است که به اعتبار گستاخی و گردنکشی به وی داده شد. فراعنه مصر 26 سلسله بودند و مدت سلطنت آنها نزدیک به 3000 سال بوده که مشهورترین فرعونها عبارتند از فرعون حضرت ابراهیم که نامش سنان بوده است، فرعون حضرت یوسف ریان ابن ولید، فرعون پدرخوانده موسی قابوس ابن مصعب، فرعون زمان خروج موسی از مصر ولید ابن قابوس. فرعون و هامان و سپاه به کنار دریا رسیدند. فرعون به آنها گفت من پروردگار برتر شما هستم و دریا را برای شما شکافتم. همراه من وارد آب شوید. اما کسی جرأت نکرد و همه از بیم جان خود ایستاده بودند و نگاه می‌کردند. فرعون خود قدم در میان آن راه گذاشت. منجم فرعون به او گفت وارد این راه مشو. اما فرعون سوار بر اسب قصد عبور کرد. اسب فرعون امتناع کرد، اما جبرئیل آن اسب را به پیش راند. وقتی فرعون وارد شد سایرین هم جرأت یافتند و وارد آب شدند. وقتی همه وارد شدند آب به هم متصل شد و چون کوهی بر سر آنها فرو ریخت. در آن لحظه فرعون گفت ایمان آوردم که هیچ معبودی جز خدای موسی وجود ندارد و من تسلیم او هستم. ولی جبرئیل مشتی از گل برگرفت و در دهان فرعون زد و به او گفت اکنون ایمان آوردی در حالی که قبلا عصیان کردی و از مفسدان بودی. پس امروز بدن تو را نجات می دهیم تا نشانه و عبرتی برای آیندگان باشد. و این چنین بود که فرعون قوم خود را غرق و نابود کرد و از آنجا نیز جملگی وارد آتش جهنم شدند. امروز بدن مرده و جسدت را نجات می دهیم تا برای آنان که بعد از تو هستند عبرت باشی، اما بسیاری از مردم از آیه های ما غافلند. در اینجا خداوند می‌فرماید بدن فرعون را روی آب نگه داشتیم تا آیندگان که می‌آیند عبرت گیرند و کلام خدا حق است، چون تا هنوز جسد فرعون در موزه مصر آیه‌ای از هیبت پروردگارمان است. از امام رضا علیه السلام سوال شد وقتی فرعون گفت مرا رها کنید تا موسی را بکشم چه چیز او را مانع شد؟ آن حضرت فرمود بلوغ فکری و حلال زاده بودن مانع شد، چون هیچ کس جز زنازاده مرتکب قتل پیامبران و نسل آنها نمی‌شود. پس زمانی که جبار را دیدن گفتند ایمان آوردیم به وحدانیت خدا و کافر شدیم به آنچه شرک ورزیدیم، ولی ایمان آنها سودی نمی دهد زمانی که خشم ما را ببینند.